20 سالم بود که شوهرم مرد. یه شب اونقدر میکشه که دیگه به صبح نمیرسه. تو اوج جوونی خودش و منو با هم بدبخت کرد. پسر دوم یه حاجی بازاری پولدار بود. اونقدر ناخلف و داغون بود که میان از پایین شهر من بدبخت بخت برگشته رو میگیرن براش تا برم باهاش بسازم. همون جور که حدس میزدید منم رفتم و باهاش ساختم. 2 سال زندگی کردیم و میگفت حق نداری بری بیرون. صدام در نیومد. چند شب نیومد خونه. صدام در نیومد. هر غلطی خواست کرد. راستش اوایل ازدواج چند بار اعتراض کردم اما جوری ازش کتک خوردم که چند شب بیمارستان بستری شدم. چند بارم سعی کردم درستش کنم، سر به راهش کنم، اما هیچ فایده ای نداشت. اون اصلا منو نمیدید. صبح از پارتی میومد خونه تا ظهر میخوابید، بعد لباس کثیفشو میریخت رو زمین و دوش میگرفت و به خودش میرسید و غذایی که پخته بودم و میخورد و میرفت. حتی گاهی تا هفته‌ها خونه نمی‌اومد. اگه به پدرش خبر میدادم حسابم با فیح و خالدین بود. هیچ وقت هم فکر نمی‌کرد که من اینو تو خونه میذارم چی میخوره، چی میپوشه. گاهی باباش دلش میسوخت به حالم، برام یه پولی میزد. حالا 4 ماه بود که فوت شده بود. من خونه پدرم بودم. 2 هفته هم بود که کار پیدا کرده بودم. تو مطب یه دکتر منشی بودم. خدا رو 1000 بار شکر می‌کردم که بالاخره یه کار پیدا کردم. تا ماه گذشته هم با پول حلقم سر کرده بودم. دم غروب بود و از سر کار تعطیل شده بودم. رسیدم سر کوچه، داشتم میرفتم تو کوچه، متوجه ماشین گرون قیمت حاج خلیل پدر شوهرم شدم. بی اختیار شالمو کمی جلو کشیدم و دیدمش تکیه داده به ماشینش. نگاهم کرد. جلو رفتم و سلامی دادم. نگاهی بهم کرد و گفت چرا زنگ میزدم جواب نمیدادی؟ هیچ دلم دیدن هیچ کدومشون رو نمیخواست. افسرده بودم. از همه دوری میکردم. با من و من گفتم راستش آقا جون من خیلی خسته‌ام. دلم دیدن هیچ کس رو نمیخواد. منظور بد یا بیادبی تو این کارم نبود. در ماشینش رو باز کرد و گفت بشین با هم شام بخوریم. نگاهی به در خونمون کردم و گفتم نمیشه، من باید برم خونه، دیر کنم خانوادم نگران میشن. بی‌حوصله گفت با بابات حرف زدم بشین. با تحقیر گفت یه پولی جلوی بابات انداختم بره خودشو بسازه، دیگه تو یادش نمیافتی. تو سری خور بودم دیگه، وگرنه جا داشت بگم درست مثل پسرتی. چیزی نگفتم و سوار ماشین شدم. پرسید کارت چطوره؟ پشیمون از اومدنم کوتاه گفتم خوبه، به دیپلمه کار بهتر از این نمیدن. خیلی خوب کار میکنم. امیدوارم اخراج نشم. جلوی یه رستوران نگه داشت و گفت خیلی خوب، بقیه صحبت‌ها بمونه بعد سفارش غذا. مثل همیشه با دست و دلبازی چند تا غذا سفارش داد و بعد نشست و گفت خب میگفتی چقدر حقوق بهت میدن؟ شالم و جلو کشیدم و گفتم از 10 صبح تا 6 عصر اگه بمونم 1 و نیم. متعجب گفت جدی نرخ منشیش پایینه. خیلی خوب، میدونی که اهل مقدم چینی نیستم. امروز اومدم اوضاع خونتون رو دیدم داغون بود. خواهر کوچیکت سرما خورده بود. انقدر دکتر نرفته عفونت وجودش رو برداشته. خواهر دومیت گریه میکرد مانتو و شلوار مدرسه نخریدن براش. مادرت هم هیچ حال خوبی نداشت. واقعا شرایط سختی دارید. مردی نبود که بی منظور این حرفا رو بزنه. گنگ تو صورتش خیره بودم تا بفهمم چی میخواد بگه. خیلی اذیتم نکرد. کمی آب تو لیوان ریخت و گفت من میتونم ماهی 15 میلیون بهت حقوق بدم. یه خونه درست درمونم اجاره کنم. از اون دخمه داغون 40 متری از توی پس کوچه تنگ نجاتتون بدم. خلاصه که تا آخر عمر ساپورتت کنم. در عوضم چیز سخت یا بدی ازت نمیخوام. میخوام زن پسر بزرگم حساب بشی. براش بچه بیاری. خیالت راحت. عقدت میکنه که بدونی تا آخر عمر ساپورتی. زنش بچه دار نمیشه. کی بهتر از تو؟ با نفرت و چشمهای پر اشک نگاهش کردم. بی اختیار دستم زیر میز موش شد و گفتم درست مثل وقتی که یه بچه بودم منو از پدرم خریدین. حالا اومدین منو از خودم بخرین. چی راجبه به من فکر کردین؟ به خاطر خدایی که هر لحظه نمازشو به کمرتون میزنین شما انصاف دارین؟ ابروهاش بالا رفت و گفت چطور؟ پس تو هم میتونی بیادب باشی. اما اینجا جای درستی برای بیادبی نیست دختر جون. ببین تو رو الان کسی نمیگیره. خانوادت شکر خدا انقدر داغونه کسی سراغ خواهر مجرد نمیاد. چه برسه توی که بیوه‌ای. فکر کردی چقدر میتونی واسه 1 تومن کار کنی؟ 1 تومن دقیقاً چی میشه؟ تا 40 سالگی تو اون خونه نمور میمونی و یه شب تو تنهایی بدبختی میمیری. کل جوونیت هم کار کنی حتی اونقدر نصیبت نمیشه که بتونی خواهر مریض تو یه دکتر ببری. همه اینا رو تجربه میکنی چون احمقی، در حالی که میتونی نوه منو به دنیا بیاری و بهترین امکاناتو داشته باشی و تو رفاه و آسایش باشی.
گناه خواهرات چیه؟ بعدم حسام مثل حسین نیست. ندیدی اوضاع زنشو؟ تو ناز و نعمته. حالا تو هم زنش میشی، تازه مادر بچه‌ش هم میشی، یه قدم جلوتری. خیره مادر و خواهرم بودم. 2 لپی غذایی که حاج خلیل خرید داد بیارم خونه رو چجوری می‌خوردن. کوچیکه که همیشه خدا بی‌اشتها بود، حالا کوبیده و جوجه رو با هم می‌ذاشت داخل دهنش و جا میداد و با لذت می‌جوید. فهمیدم این طفلی بی‌اشتها نیست، فقط غذاهای خونه خیلی بدمزه است. خب حق داشت، کی قیمه با سویا رو می‌خورد آخه جز ما 3 تا خواهر بدبخت. آهی کشیدم و با زور جلوی گریه‌مو گرفتم. خودمو انداختم زیر پتو و بعد اشکمو آزاد کردم. مامانم با دهن پر گفت دستش درد نکنه، خیلی چسبید، خیلی خوشمزه بود. این پولدارا چقدر گوشت و مرغ میخورن. من با این مرغ غذای یه هفته رو سر میکردم. خواهرم بهار پرروتر بود نسبت به من. گفت میخوای از جلومون بردار، ریش ریشش کن، هر شب یه ریش بذار جلومون بخوریم. سعی کردم بی توجه به دعواشون بخوابم، اما مگه حرفای حاج خلیل از ذهنم خارج میشد. عقلم میگفت تو هیچ وقت یه بچه رو نمیاری بدی به اونا. آینده خودت هم تباه کنی. اما صدایی میگفت مگه الان آینده‌ای داری؟ اینجوری سما خواهر کوچیکت میره دکتر، مادر دیگه سبزی سرخ نمیکنه. خواهرت بهاره میتونه مثل همکلاسیش کتونی درست درمون بپوشه. کل خانوادت نجات پیدا میکنن. قلبم در حالی که میسوخت زمزمه کردم پس تو چی سایه؟ تو چی میشی؟ بابام تهدیدم کرد قبول نکنم منو از خونه میندازه بیرون. بالاخره به حاج خلیل پیام دادم و گفتم قبوله. یه هفته بعد در حالی که آزمایش داده بودم و تمام کارهای لازم توسط خلیل انجام شده بود، آماده شدم تا برم محضر. تا آن روز هنوز حسامو ندیده بودم. 4 سال از حسین بزرگتر بود. 28 سالش بود اما خیلی موفق‌تر و عاقل‌تر از برادرش بود. حاج خلیل بی‌نهایت دوستش داشت. حتی مادرشون محبوبه هم همیشه حسامو بیشتر دوست داشت. با مانتو و شال سیاه به تنهایی با راننده حاج خلیل رفتم محضر. دیدم محبوبه و حسام نشستن. با خجالت در حالی که تمام بدنم گر گرفته بود سلام آرومی دادم. محبوبه با اخم گفت سایه چرا شال سیاه پوشیدی؟ نمیدونی شگون نداره؟ بی اختیار دهنم کج شد از حرفی که زد. ازدواج ما چه شانس و سعادتی میتونست داشته باشه که حالا لباس سیاه من شگونش رو بگیره. چیزی نگفتم و کنار وایسادم. محبوبه رفت سمت پله ها دنبال خلیل. حسام بلند شد اومد سمتم و گفت وقت نکردم قبل ازدواج باهات حرف بزنم و شرطمو بگم. ببین میفهمی که من چرا میخوام باهات ازدواج کنم. با چشمای پر شده لب زدم بله به خاطر بچه. سری تکون داد و گفت خیلی خوب پس بعداً توقع شوهر بودن و گیر دادن و چیزای دیگر رو نداشته باش. چقدر مهریه میخوای؟ زمزمه کردم نمیدونم. سرمو پایین انداختم. یکم وضعیتم برای یه دختر 20 ساله زیادی سخت بود. ملایم‌تر از قبل شد و گفت پس شرطی نداری. تو چشماش خیره شدم و گفتم من هیچ وقت نمیتونم یه بچه از وجود خودم رو بدم به یکی دیگه. تحت هیچ شرایطی نمیتونم. حق نداری اگر روزی بچه‌ای بود ازم بگیریش. باید حق حضانت فرزند بدی بهم. شونه‌شو انداخت بالا و گفت خیلی خوب بمون پرستاری بچه‌تو کن. من بچه رو ازت دور نمی‌کنم اما یادت نره که من هیچ وقت نمیتونم شوهرت باشم. چند دقیقه بعد عقد به عنوان مهریه خونه‌ای به نامم زدن تا خانواده‌ام توش زندگی کنن. حق فرزندم بهم دادن. قرار شد منم خونه حاج خلیل بمونم. چند دست لباسی که داشتم و برداشتم. از خانواده‌ام خداحافظی کردم. اونا اصلا توجهی به من نداشتن. رو ابرا بودن. قرار بود برم خونه جدید. سما بره دکتر. بهاره بره خرید. انقدر مامانم با شادی اونا شاد بود که هیچی از چشمای ترسیده و پر از غم من نفهمید. با ذوق منو راهی کرد. رسیدم خونه خلیل. زیاد باهاشون آشنا نبودم. حسین دوست نداشت باهاشون صمیمی بشم. میترسید گنداشو بهشون بگم. رفت و آمد خاصی باهاشون نداشتیم. محبوب خم شد. سینی چای و شیرینی و جلوم گذاشت و گفت حسامم واسه شام میاد. اتاق بزرگه خونه واسه حسامه. وسایلتو جمع کن بذار همونجا. دیگه اتاقتون یکی بشه. چشمک و ذوقشو درک نکردم. با قلبی ترسیده و مضطرب گفتم سر خانم همسرشون مخالفت نکردن؟ نون خامه‌ای نرم و شکلاتی و گاز زد و گفت بردار شیرینی بخور. خیلی لاغر و بیجونی. جون داشته باشی واسه بچه دار شدن. سحرم که چی بگم طبق معمول خونه مادرشه. هنوز خبر نداره. با رفته نگاهش کردم. یعنی من یه خونه خرابکن پنهانی شده بودم. کمی از چاییشو خورد و ادامه داد رفته برای طلاق سایه جان.
انشالله که زرنگ باشی این دختر جدا بشه بره، تو هم بچه پسرم و سر و سامون بدی، بمونی رو بچه و زندگیت. منم همه جوره پشتتم. با بغض گفتم: محبوب خانم، این که گند بزنم به زندگی یکی دیگه و روی خرابه‌هاش برای خودم زندگی بسازم خوشبخت میشم و عاقبت به خیر بعید میدونم. دوستای عزیز، اگر تا الان از این ویدیو خوشتون اومده واقعا خوشحال میشم که لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. حمایت شما برام خیلی ارزشمنده. من نباید قبول میکردم. دستی دستی خودم رو بدبخت کردم. لبخندی زد و گفت: دخترم چه فرقی برام میکنه عروسم کی باشه که بیام پسرم رو بدبخت کنم و یه نفرین سنگین بندازم تو زندگیش. خدا شاهده که بحث من نه بچه دار نشدن سحره، نه چون خواهر شوهرم ازش بدم میاد. من راضیم به این جدایی چون این دوتا مال هم نیستن. سحر چیزی جز خونه باباش و زیارتگاه و مراسمات خونوادگیش براش مهم نیست. پسر من از 5 روز 6 روزش خونه منه. یه روزش میره خونش با زنش دعواش میشه. دوباره میاد همینجا. نه غذایی، نه لباس تمیزی، نه آرامشی. هر چیزی حدی داره. این دوتا هم با هم خوشبخت نیستن. باورت میشه حسام از سحر خواسته ببرتش مسافرت نیومده. گفته پسرعموی بابام از کربلا میاد باید برم مراسمات. اون حسامم برداشته با یه دختر دیگه رفته دبی. استوریای شوهرش رو با یه زن دیگه دیده قهر کرده. به خیال خودش فکر کرده حاجی دوباره میاد میارتش. نمیدونه این بار دیگه همه چی تمومه. هیچ حرفی برای گفتن نداشتم. شیرینی و چای خوردم و تو شام پختن کمک محبوبه کردم. یادش افتاد عصر وقت دکتر داره رفت دکتر و من تنهایی مشغول پختن شام بودم. زنگ زدم خونمون. خیلی شاد بودن و با شادیشون یکم آروم گرفتم. سیب زمینی های خرد شده رو تو روغن ریختم و در حالی که داشتم با رقص سالاد تو یخچال میذاشتم متوجه صدای نامحسوسی شدم. با غر برگشتم ببینم منبع از کجاست که متوجه حسام شدم. پوزخندی زد و گفت: خیلی شادی. موهامو از رو صورتم کنار زدم و خم شدم. شالمو از روی زمین برداشتم پوشیدم و گفتم: آره خیلی زن دوم مردی شدم که هیچ علاقه‌ای بهم نداره. زنشم از وجودم خبر نداره. خودشم منو به خاطر بچه میخواد. هر لحظه هم دلم میریزه از عاقبت این ماجرا. واقعا الان شادترین دختر دنیام. اخمالو گفت: محبوبه کجاست؟ گفتم رفت دکتر. جلو اومد و گفت: شرایطو میدونی دیگه. نگاهمو از چشماش دزدیدم و گفتم: چه شرایطی؟ خم شد سمتم و گفت: زن من باید چادری باشه. بدون اجازه من پاتو از اون در بیرون نمیذاری. من اون داداش بی غیرتم نیستم صبح تا شب تو خیابونا ول باشی. هر جا رفتی با خودم میری. پوزخندی زدم و گفتم: جدی اون وقت نمیترسی زنت ما رو با هم ببینه؟ خندید و با نوک انگشتش زد رو دماغم و گفت: پرتو میچینم دختر، خودتو جمع کن. حتی آب خوردنت هم دیگه با اجازه منه. سعی کن هر چه زودترم حامله بشی. از همین امشبم شروع میکنیم. من در مقابل این آدما قدرتی نداشتم که بخوام شاخ و شونه بکشم و از حقم دفاع کنم. بغض کردم و با چشمای اشکی گفتم: آقا حسام، خدا شاهده من هیچ علاقه‌ای به هم زدن زندگی سرخانم و شما ندارم. اصلا تمایلی ندارم به ازدواج با شما. فقط مجبور شدم. زورم نرسید کاری کنم. من تن به خواسته همه دادم. از خودم گذشتم. سکوت کردم. الان اینجام اما هیچ وقت نمیتونم باعث بدبختی یه بچه بشم. فقط به خاطر رفاه خانواده به هیچ عنوان همچین چیزی رو قبول نمیکنم. میخواین خونه رو پس بگیرید، هر کاری میخواین بکنید. من یه بچه بیگناه به دنیا نمیارم که بی مادر بزرگ بشه. نشست پشت میز ناهارخوری و خیاری که پوست کنده بودم و گاز زد و با حرص پاشو تکون داد و گفت: خب نمیخواستی بچه دارشی چرا زن من شدی؟ در عوض یه سری چیزا، یه سری شروط قبول کردی. نکردی مگه؟ سرم و پایین انداختم و ادامه داد: میترسی بچه تو ازت بگیرم؟ من بچه بی مادر میخوام چیکار؟ تا آخر عمرت میتونی بمونی بزرگش کنی. با زور جلوی پوزخند زدنمو گرفتم و گفتم: آقا حسام، من مادر بچه‌ای نمیشم که باباش 2 تا زن داره. هیچ علاقه‌ای هم به مادر بچهش نداره. این شاخ و شونه کشیدن منجر به اولین نزدیکی ما شد. آخرش هم گفت: دیدی چی شد؟ الان ممکنه بچم تو شکمت باشه. حالا عرضه داری یه بار دیگه حرفایی که گفتی و تکرار کن. هر کاری کردم دیدم زورم به اینا نمیرسه. اون شب و با هزار بدبختی صبح کردم. با طلوع خورشید شماره سحر زن حسامو پیدا کردم. زنگ زدم بهش. کاملا کارم از روی بیفکری بود. اگه تو خونه کسی میشنید کارم تموم بود. اما خب چاره‌ای نداشتم. دلم نمیخواست تن به خواسته محبوب و حسام بدم.
بعد از چند تا بوق گوشی رو برداشت. با شنیدن صدام پر از تحقیر گفت سایه تویی؟ اتفاقا میخواستم باهات تماس بگیرم بگم بیای چند تا لباس داریم ببری برای خودت و خانوادت. مامان کمی گوشتم کنار گذاشته. متعجب گفتم مگه من تا حالا ازتون لباس و گوش گرفتم که شما اینجوری میگید؟ خندید و گفت بهت برخورد؟ خب نخوره، ما همه اطلاع داریم از اوضاع شما. ابروهام بالا رفت و گفت جدی؟ یعنی شما اطلاع داری که من زن شوهرت شدم تا براش بچه بیارم؟ یا تو خواب غفلتی و از چیزایی که باید اطلاع داشته باشی نداری؟ تو چند روز بیا شوهرتو جمع کن، لباس و گوشتم نگه دار واسه خودت. من اون روز زنگ زدم بهش گفتم زندگیشو نجات بده، اما اون متاسفانه یا خوشبختانه علم شنگه‌ای به پا کرد و جای اینکه بخواد منو از زندگیش بیرون کنه به خدمت محبوبه رسید و بعدم طلاق گرفت. حسام بدون اینکه براش اهمیتی داشته باشه مهریه اونو پرداخت میکرد. از طرف دیگه بعد سر کار میومد خونه کنار من و خونوادش. زمین تا آسمون با تصوراتم فرق داشت. شامی که میپختم و میخورد با هم شوخی میکرد. بیرون میرفتیم، خریدای خوبی میکرد. هرچی دلم میخواست برام میخرید. اصلا هیچ حرفی هم از بچه نمیزد. منم اندازه تمام آدمایی که بهم محبت و عشق نداده بودن ازش محبت میگرفتم. متقابل تمام توجه و محبت هم برای اون شده بود. به حدی که یه روز به خودم اومدم و دیدم عاشق شدم. حدوداً 4 ماه بعد از ازدواجمون جدایی سحر و حسام ثبت شد. ماه پنجم من باردار شدم. رو ابرا بودم. خونه زندگی خوب، شوهر مهربون و خوب، مادر شوهر مهربون و دلسوز. خانواده‌ام اوضاعشون خیلی خوب بود. دیگه احساس می‌کردم دنیا روی خوشش رو بهم داره نشون میده. تا اینکه ماه نهم بارداریم بود. داشتم وسایل زایمانم رو جمع می‌کردم. یهو دیدم در اتاقم باز شد. سحر اومد بالا سرم و گفت داری وسایل بچه رو جمع می‌کنی؟ پس لطفاً وسایل خودت هم جمع کن. چون دیگه وقت رفتنت رسیده. اگه من این مدت نمیرفتم تو بچه‌مو باردار نمیشدی که. حالا هم حال بچه‌م خوبه داره به دنیا میاد دیگه نیازی به تو نیست. گورتو گم کن. شوکه در حالی که قلبم ریخته بود گفتم یعنی چی؟ چی داری میگی؟ پوزخندی زد و گفت نکنه فکر کردی خونه زندگیمو میدم و به طور کلی و به همین راحتی میرم. نه خیر فقط یه بچه از حساب میخواستم خوشبختیم کامل بشه. اونم کی بهتر از تو که میدونم شوهرم هیچ علاقه‌ای نمیتونه بهت داشته باشه. این مکالمه کافی بود تا من فکر کنم حتما درست میگه چون من اونقدر خوششانس نیستم تا این عشق رو تجربه کنم. از حال رفتم تو بیمارستان به هوش اومدم و محبوبه با گریه پشت تلفن میگفت به خدا با مادرش اومدن نتونستم از پسشون بر بیام. کیسه آبش پاره شده حالش خوب نیست. دکترا دارن میبرنش اتاق عمل. در حالی که رو تخت داشتم میرفتم سمت اتاق عمل آرزو کردم همه اینا خواب باشه یا اگر واقعیته من به هوش نیام. بعد به هوش اومدنم همه عادی و خندون کنارم بودن. پسر من پیشم بود. هرچی پرسیدم که سحر چی میگفت گفتن دروغ میگه اما همیشه ته دلم شک دارم به اینکه نکنه سحر رو گول زدن. با این وعده و وعید جاشو من گرفتم. حالا 1 سال از اون ماجرا میگذره. یه بار مامان سحر زنگ زد نفرینم کرد که گفت روز خوش نبینم دخترش مریضه به خاطر نارویی که خورده. از اون روز عذاب وجدان داره منو میکشه اما به جز عذاب وجدان همه چیز خوبه. پسرم جلوی چشمم داره بزرگ میشه. شوهرم هم میفهمم دوستم داره. اما من ته دلم همیشه دلشوره بدی دارم. نمیفهمم من گناهکار نیستم. از طرفی گاهی با خودم فکر میکنم من دقیقاً وقتی وارد زندگیشون شدم که اون برای طلاق درخواست داده بود و اینکه من زنگ زدم و ازش خواستم که شوهرش رو جمع کنه ولی اون هیچ کاری نکرد و فقط جدا شد. از طرف دیگه فکر میکنم که من رو زندگیشون خراب شدم و جای اونو گرفتم. کاش این عذاب وجدان نبود تا من کنار عشق زندگیم و بچه‌ام بتونم بهترین حس دنیا رو تجربه کنم. همراهان عزیز از اینکه تا پایان این ویدیو همراه من بودید سپاسگزارم. دوستان عزیز مرسی که با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنید. تا برنامه بعدی خدا یار و نگهدارتون باشه.